همه فکر میکنن که کابوس ناوهای هواپیمابر توی خلیج فارس فقط مینهای دریایی و قایقای تندرو سوارمه، اما یک برگ جدید، یک برگ برنده وارد میدون شده که همین الانم کابوس پنتاگون شده، چون تأثیرهای بسیار بسزایی رو گذاشته. سرعتی که با چشم غیر مسلح دیده نمیشه، بدنه‌ای که رادارهای میلیاردی رو کور میکنه. بله، داریم در مورد حدید 110 صحبت میکنیم، اولین پهپاد انتحاری جت ایران که مخصوص زدن اهداف استراتژیک و خیلی مهم طراحی شده. امروز قرار وارد لایه‌های پنهان مهندسی این پرنده مرگبار بشیم و به شما نشون بدیم که چطور این پرنده تونسته معادلات رو به هم بریزه و دست برتر رو توی حمله‌های تهاجمی برای ایران به ارمغان بیاره. درود بر شما، اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. امروز با یک ویدیوی فوق‌العاده جذاب پیش شما آمدم، ویدیویی که از یک پرنده بسیار مرگبار میخوام داخلش صحبت کنم، نه این پرنده‌ای که تازه ازش رونمایی شده و ازش استفاده نشده، نه، پرنده‌ای که درسش رو توی همین جنگ کنونی پس داده و ضربات بسیار مهلکی رو وارد کرده. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید و اگر هم تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از محتواهای آینده ما با خبر بشین. لایک هم فراموشتون نشه. همینطوری که الان داریم با هم صحبت میکنیم، منطقه روی یک گسل جنگی خیلی خطرناک قرار گرفته. سایه درگیری ایران، از یک طرف اسرائیل و آمریکا و از طرف دیگه ایران پررنگ تر از همیشه شده. اما چیزی که این دفعه رو با دفعات قبل متفاوت میکنه سلاحاییه که دارن وارد میدون میشن. تا دیروز وقتی که اسم پهپاد ایرانی میومد همه یاد شاهد 136 میافتادن، یه پهپاد کند با صدای شبیه موتورسیکلت، هرچند بسیار بسیار مؤثر بوده و تقریبا میشه گفت که همه دنیا الان به این نتیجه رسیدن که باید از روی این پهپاد کپی بکنن. حتی خود آمریکا که داره از پهپاد لوکاس که دقیقاً نمونه کپی شده از شاهد 136 استفاده میکنه. اما پدافندها کم کم راه مقابله باهاش رو یاد گرفتن، ولی حالا ورق برگشته. ایران حدید 110 رو کرده. این فقط یه پهپاد جدید نیستش، این تغییر داکترین نظامی ایرانه. پهپادی که به جای ملخ موتور جت داره و میتونه روی لایه‌هایی پرواز کنه که پدافندهای میانبرد رو کلاً از بازی حذف میکنه. بس فقط ریختن مین توی آب نیستش، بحث یک چتر دفاعی تهاجمیه که اجازه نمیده هیچ شناور و یا هیچ عامل مؤثر در جنگ بدون اجازه نفس بکشه. بریم مستقیم وارد مشخصات فنی این پرنده مرگبار بشیم. اول از همه بریم سراغ آیرودینامیک و طراحی بدنش. بدنه حدید 110 برخلاف پهپادهای شناسایی از طرح بال دلتا استفاده میکنه. چرا؟ در سرعت‌های بالای 500 کیلومتر مقاومت هوا یا همون درگ به شدت زیاد میشه. طراحی بال دلتا باعث میشه که هوا با کمترین استحکاک از روی بدنه عبور بکنه. از طرفی
حذف دم عمودی بزرگ و ادغام اون با بدنه، سطح مقطع راداری یا همون RCS به شدت پایین اومده. برای رادارهایی مثل پاتریوت برد شناسایی حدید از 40 کیلومتر به کمتر از 10 کیلومتر میرسه. یعنی وقتی میفهمن داره میاد که دیگه تقریبا دیر شده. بریم سراغ قلب تپنده اون، یعنی موتور توربوجت. بزرگترین جهش حدید موتورشه. از موتورهای ملخی وانگل یا پیستونی شاهد رسیدیم به موتور میکروجت. شاهد حدود 50 اسب بخار قدرت داره، اما موتور جت حدید رانش مستقیم تولید میکنه. این یعنی پرنده رو در عرض چند ثانیه به سرعت بیش از 510 کیلومتر بر ساعت میرسونه. مسیر 300 کیلومتری که شاهد توی 2 ساعت میرفت، حدید توی کمتر از 40 دقیقه طی میکنه. چرا موتور جت انقدر مهمه؟ حذف ملخ یعنی لرزش بدنه به حداقل میرسه. دوربین ها و سنسورهای هدایت تصاویر شفافتری رو میفرستن و دوم، حدید میتونه تا سقف 30,000 پا بالا بره. اون ارتفاع دیگه با چشم دیده نمیشه و صداش دیرتر به گوش هدف میرسه. نکته مهندسی جالبش هم اینجاست، امضای حرارتی. خیلی‌ها فکر میکنن موتور جت چون داغه زودتر توسط موشک‌های حرارتی مثل اسینگر پیدا میشه، اما طراحای ایرانی خروجی اگزوز رو طوری مخفی کردن که هوای گرم قبل از خروج با هوای سرد محیط ترکیب میشه. این یعنی قفل کردن حرارتی روش خیلی سخته. بریم سراغ بخش بعدی، سیستم هدایت و هوش مصنوعی. حدید 110 از یک سیستم ناوبری ترکیبی استفاده میکنه، ناوبری اینترنال نویگیشن یا همون اینرسی. حتی اگر دشمن کل GPS رو پارازیت بندازه، ژیکروسکوپ های داخلی میدونن که کجان و با چه سرعتی دارن میرن. سنسورهای اپتیکی. توی مرحله نهایی دوربین دماغه تصویر زمین رو با نقشه‌های ذخیره شده تطبیق میده. این یعنی دقیقاً نقطه زنی میکنه، زیر 1 متر دقت داره. اما وحشت اصلی از سوارم ترافیک میاد. یعنی چی؟ گزارش نشون میده که حدید 110 قابلیت پرواز شبکه‌ای داره. یعنی یک دسته 10 تایی توی آسمون با هم حرف میزنن. اگر یکی زده بشه، بقیه بلافاصله مسیرشون رو تغییر میدن تا از یک نقطه کور پدافند رد بشن. شما با یک کد دیجیتال پرنده طرفید که هدفش پیدا کردن ضعیفترین نقطه دفاعی شما. بریم سراغ بخش ششم، استراتژی اقتصادی. بیایم یه حساب کتاب ساده بکنیم. قیمت تخمینی هر فروند حدید 110، البته با تولید انبوه توی ایران خیلی جالبه، اینو با هم گوش کرد، واقعا زیر 50,000 دلاره. اما موشکی که قرار اون رو بزنه، موشک تامیر توی گنبد آهنین حدود 100,000 دلاره یا پاتریوت حدود 2 میلیون دلاره. نسبت هزینه و فایده 1:8 یا 1:40 بسته به نوع پدافندش. ایران دشمن رو توی یک بنبست اقتصادی قرار داده. اگر نزننش، هدف حیاتیش نابود میشه. اگر بزننش، انبار موشک‌های گرونش خالی میشه. این همون انقلابیه که شاهد 136 شروع کرد و حالا حدید 110 داره اون رو به سطح بعدی میبره و داره پرچمدار جنگ‌های ارزون قیمت جدید توی دنیا میشه. بریم سراغ بخش جذاب‌تر ویدیو، یعنی نقشی که گروه‌های نیابتی با این پهپاد بازی کردن. نکته‌ای که پنتاگون رو حسابی نگران کرده اینه که این تکنولوژی فقط دست تهران نیست. گروه‌های مقاومت توی عراق مخصوصاً و یمن دارن از نسخه‌های مشابه یا خود حدید 110 استفاده میکنن که فیلماش موجوده. میبینید که خیلی از اهداف پایگاه‌های آمریکایی توی منطقه توسط همین پهپادها مورد هدف قرار گرفتن و رادارهای تاد و پاتریوت رو کور کردن. حالا چرا خطرناکه؟ چون وقتی این پهپاد از داخل خاک عراق شلیک بشه، فاصله تا اهداف کلیدی توی اسرائیل یا پایگاه‌های آمریکایی به حدی کم میشه که زمان پیش آگاهی پدافند نزدیک به 0 میشه. یه دسته حدید از بیابون‌های علمبار بلند میشن و کمتر از 20 دقیقه بالا سر هدفشون هستن. سیستم‌هایی مثل ایجس روی ناوها یا پیکان اسرائیل عملاً فلج میشن. ایران با این کار یک دیوار دفاعی تهاجمی رو دور خودش کشیده که از هر طرف میتونه ضربه بزنه بدون اینکه مستقیما وارد جنگ بشه. بریم وارد یک سناریوی جذاب‌تر بشیم.
بیایم یه سناریوی واقعی رو بررسی بکنیم. فرض کنید تنش‌ها بالا بگیره و ایران تصمیم بگیره که تنگه هرمز رو بالکل ببنده. قدیما میگفتن مین میریزه یا قایقای تندرو، اما حالا فقط کافیه چند واحد پرتابگر متحرک حدید سردر توی کوههای سواحل مکران مستقر بشن. هر کشتی تجاری یا نظامی که بخواد وارد بشه با تهدیدی روبرو میشه که از ارتفاع بالا و با سرعت زیاد به سمت پل فرماندهی یا موتورخونه شیرجه میزنه. کلاهک 30 کیلوگرمی شاید اون ناو رو نتونه غرق بکنه، اما مطمئن باشین که اون رو از کار میندازه. هزینه بیمه کشتیرانی رو اونقدر بالا میبره که عملاً هیچ کشتی جرئت نمیکنه وارد خلیج فارس بشه. این یعنی بستن تنگه بدون شلیک حتی یک موشک بالستیک بزرگ، که البته برگ‌های برنده دیگه‌ای هم وجود داره، توی ویدیوهای بعدی حتما بهش اشاره میکنم، ولی واقعا باید یه جنبندی هم برای این موضوع من برای شما داشته باشم، چون مطمئن باشین با اینکه ویدیو رو من کوتاه کردم چون همتون بتونید از دیدن این ویدیو لذت ببرید، ولی نکته مهم و نهایی رو الان میخوام خدمتتون بگم. حالا برسیم به حرف اصلی که خیلیا منتظرشن. آیا حدید صددر توی نوع خودش اوله؟ بله، و این اول بودن فقط یک ادعا نیستش. بذارید براتون قشنگ توضیح بدم. توی نوع خودش یعنی چی؟ یعنی توی کلاس پهپادهای انتحاری جتدار با بدنه رادارگریز و قیمت متوسط، حدید صددر اولین نمونه عملیاتی و بالغ جهانه که درس خودش رو هم توی جنگ پس داده. شاهد 136 توی کلاس خودش یعنی پهپاد انتحاری ملخی دوربرد یک انقلاب بود. بعد از اوکراین الان آمریکا داره FLM 136 یعنی کپی عین شاهد رو میسازه. بلغارستان داره اون رو میزنه. روسیه داره نمونه داخلی خودش رو تولید میکنه. یعنی کل دنیا فهمیده که این کلاس از سلاح‌ها اجتناب ناپذیره و باید همه اون رو داشته باشن. حالا حدید 110 دقیقاً همون نقش رو توی کلاس بعدی داره بازی میکنه. این پرنده اولین نمونه از نسل جدیدی از سلاح‌هاییه که سه ویژگی متناقض رو با هم جمع کرده: سرعت بالای 510 کیلومتر بر ساعت، رادارگریزی با RCS زیر 200 متر مربع و قیمت زیر $50,000. هیچ نمونه خارجی این سه تا گزینه رو همراه با هم نداره. برای مقایسه نزدیکترین نمونه خارجی از نظر مفهوم میخوام براتون بررسی کنم. موشک کروز اسرائیلی دلیله سرعت 740 کیلومتر بر ساعت رو داره، ولی RCSش حدود 1 دهم تا 5 دهم متر مربع، بردش 250 کیلومتره و حدید با سرعت 350 کیلومتر از اون بالاتر قرار گرفته و قیمتش بین 1 تا 1.5 میلیون دلاره، حدود 20 تا 30 برابر گرونتر. دلیل هدایت نهایی الکترواپتیک داره و میتونه هدف متحرک رو بزنه، ولی حدید برای اهداف ثابت با مختصات مشخص طراحی شده. حدید 110 به جای جنگیدن با دلیله داره یک کلاس قیمتی کاربردی جدید رو ایجاد میکنه که توش هیچ رقیبی نداره. ببینید من دارم موشک کروز رو در کنارش میذارم چون هنوز نمیتونیم ما یک نمونه دقیقاً شبیه به این پهپاد بسیار مرگبار رو پیدا بکنیم. همونطور که شاهد 136 یک برگ برنده بود و حالا دنیا داره ازش کپی میکنه، حدید 110 برگ جدید ایرانه. برگ جدید توی جنگ اقتصادی، در شکار پدافندها و در باز تعریف تهدیدهای هوایی. پس راستش رو بخوایم الان که داریم با هم حرف میزنیم، مهندسای نظامی توی آمریکا و اسرائیل و روسیه و چین دارن نقشه های حدید 110 رو کپی میکنن و دارن اون رو مهندسی معکوس میکنن تا بفهمن چطور چنین چیزی ساخته شده. درست همونطور که 2 سال پیش با شاهد 136 همون کار رو میکردن. این یعنی انقلاب پهپادی ایران هنوز تموم نشده و تازه داره وارد فاز دوم میشه، فازی که اسمش قاتلان سایه پدافنده و حدید 110 پرچمدار جدید این فاز. امیدوارم که از محتوای امروز ما لذت برده باشین. حتما برای من نظراتتون رو بنویسین و من هم پنحرفی نکنم. این ویدیو رو برای دوستانتونم بفرستین. حتما لایک خودتون رو انجام بدین و اگر هم نظری برای ویدیوهای آینده داشتید حتما به من اطلاع بدین، چون نظرات شماست که موضوعات ویدیوهای آینده ما رو مشخص میکنه. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.